که مسیر موفقیت مثل یک ترن هوایی میمونه. یعنی خیلی جاها شما صعود میکنی، خیلی جاها توی نزول قرار میگیری، یه جاهایی سخت. این انتخاب با توه که از مسیر لذت ببری، بترسی و اینکه بدونی تهش به یک آرامش میرسی. داستان هم همینه. فکر نکن مسیر موفقیت همیشه هموار، اصلا هموار نیست. ناهمواری داره، سختی داره، نمیدونم بیداری زیاد داره، شب بیداری داره، از تفریح و دوست و آشنا و اشغال زدن داره. قانون طبیعت اینه، هیچ چیزی راحت به دست نمیاد. شما باید یک چیزی رو از دست بدی، فدا بکنی که یک چیزی به دست بیاد. تو باید جوانی رو بذاری، زمان بذاری، نمیدونم انرژی بذاری، از تفریحت بذاری، از اشغالت بذاری که اون موفقیت به دست بیاد. طبیعتاً و این قانون طبیعت، هیچ کسی نمیتونه اینو عوض بکنه. و هر کس به شما میگه مسیر موفقیت آسونه، اصلا خودش آدم موفقی نیست، چون اصلا مسیر موفقیت آسون نیست. و این باعث میشه که تعداد افراد موفق نسبت به تعداد افراد ناموفق خیلی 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 کمتر باشن. اما پرقدرت بریم سراغ فصل دوم سال 11م. یکی از مهمترین فصلهای سال 11م هستش که توی کنکور هم خیلی مهمه. بچه ها حدود 6 تا تست از این فصل مطرح میشه، چون علاوه بر ترمودینامیک داره ترکیب عالی هست و بعد سینتیک، یعنی انگار 3 تا فصل رو درون یک فصل گنجوندن. اما بریم سراغ فصل دوم. مثل فصل اول بحث تعاریف هستش، صنایع غذایی. میگیم آقا برای تولید یک به اصطلاح غذا در حجم انبو، مجموعی از کارها، از تولیدش، برداشتش، نمیدونم بسته‌بندیش و و و غیره، نگهداریش و حتی زمانی که به دست ما میرسه رو ما بهش میگیم صنایع غذایی. آقا دما کمیتی است که میزان سردی یا گرمی یک جسم را مشخص میکنه. ظرفیت گرمایی، بچه‌ها با سی بزرگ نشون میدم، ظرفیت گرمایی مقدار گرمایی که به یک جسم بدیم تا به اندازه یک درجه سانتیگراد یا سلسیوس تغییر بکنن. شاگرد عزیزم، تغییر دما داشته باشه. ظرفیت گرمایی این نکته، یک کمیت مقداری به مقدار بستگی داره. آیا مثلا یک لیوان آب مقدار گرمایی که میخوایم بهش بدیم یک درجه افزایش داشته باشه با یه استخ یکیه؟ نه. اما ظرفیت گرمایی ویژه چی میگه؟ ظرفیت گرمایی ویژه که با سی کوچک نشون میدن، بیانگر مقدار گرمایی است که به یک گرم از جسم بدیم تا دمای آن به اندازه یک درجه سلسیوس تغییر بکنه. اما بریم سراغ تعاریف مهم. گرماشیمی شاخه ای از علم شیمی است که برای کمی و کیفی گرمایی واکنش و تغییر آن حالا بر حالت ماده میاد بررسی میکنه. انتالپی، آقا میگیم هر نمونه ماده دارای یک سری ذره هستن. این ذرات انرژی جنبشی و پتانسیل دارن که به آن انتالپی گفته میشود. یا اگر به شما میگن انتالپی، جلوتر میگیم گرمایی واکنش در یک فشار ثابت میشه. انتالپی پیوند فوق العاده مهمه. به حداقل انرژی لازم یا به مقدار مصرف شدن انرژی برای شکستن یک مال پیوند گازی و به تبدیل آن به اتم های گازی جدا از هم. شاید شاگرد بپرسه آقا چرا اتم گازی؟ من توی توربو جت توضیح دادم، بچه‌ای که میخوان خفن بشن، بچه‌ای که میخوان توی این درس درصد خیلی بالایی بزنن، 70 80 90 و حتی 100، میتونن با ما کارو جلو برن. و فوق العاده برای اولین بار توی ایران ما داریم آموزشو بر پایه انیمیشن، یعنی شما رو میبرم تو دل آزمایشگاه و یک سری اتفاقات خیلی خوب میافته. اما گروه عاملی چیه؟ گروه عاملی آرایش ویژه‌ای از اتم ها هستش که ویژگی منحصر به فردی از نظر فیزیکی و شیمیایی به مواد عالی میبخشه. و اما از اون ور انتالپی سوختن، میگیم انتالپی واکنشی است که در آن یک مول، شاگرد عزیزم یک مول مهم هستش، یک مول به اصطلاح ماده در اکسیژن کافی میسوزه. اما اینجا بحث سرعت واکنش هستش، یعنی بحث سرعت واکنش به آهنگ واکنش در گستره زمانی معین ما سرعت واکنش گفته میشود. سینتیک شیمیایی شاخه ای از علم شیمی هستش که درباره شرایط و چگونگی انجام واکنش و عوامل مؤثر بر آن اطلاعات لازم در اختیار ما به اصطلاح قرار میده.
اما بریم سراغ جای خالی. درست و نادرست، دانشمندان اجزای بنیادی جهان ماده را ماده و انرژی مینامند. ماده و انرژی مینامند. جای خالی همواره نقش محوری در رشد و تندرستی زندگی انسان داشته. غذا، آقا میگه نان، برنج، روغن، شکر، نمک از جمله موادی هستند که سرانه مصرف در ایران بیشتر از جهان است. بله، اسفناج و عدس منبع غنی از آهن، تخم مرغ سرشار از آمینو اسید هستش. بچه اینا میتونه جا خالی یا درست و نادرست باشه. میگیم آقا گوشت ماهی به دلیل داشتن امگا 3 سبب کاهش کلسترول خون میشه. کاملا درسته. گرما را میتوان هم عرض با مقدار گرما رو میتوان هم عرض با مقدار انرژی یا دمایی که به دلیل تفاوت در دما جاری میشه. یعنی چی؟ آقا گرما رو میتوان هم عرض با مقدار انرژی گرمایی، مقدار انرژی گرمایی دانست که به دلیل تفاوت دما جاری میشود. بچه ها سوخت سبز در ساختار خود علاوه بر کربن و هیدروژن اکسیژن هم داره. در فصل 2 سال دهم خونده بودید مثل اتانول که از پسماندهای گیاهی مثل برگ و شاخه نیشکر به دست میاد. جای خالی گونه فعال و ناپایداری است که در ساختار خود الکترون جفت نشده دارد. بچه‌ها بحثمون رادیکال ها هستش، مثل نیتروژن مونوکسید NO. چرا آقای بنوری؟ چون NO ساختار لوئیسش اینجوری میشد. یا مثل نیتروژن دی اکسید. چرا آقای بنوری؟ چون ساختار لوئیس نیتروژن دی اکسید به این صورت بود. میبینی گونه های تک الکترونی داره، میبینی گونه های تک الکترونی داره، به خاطر همین ناپایدار. اما بریم سراغ مفاهیم پرقدرت، مفاهیم رو جلو ببریم و ما قلممون هم عوض بکنیم رنگشو، بریم برای رنده کردن این فصل. آقا دما چیه؟ کمیتی که میزان سردی و گرمی مواد نشون میده. شاگرد عزیزم هر چقدر دما بیشتر، جنب جوش ذرات شما هم بیشتر میشه. پس اینجا برای شما گفتم، پس به خاطر همینه که مواد در حالت گاز جنب جوششون شدیدتر از مایع است و مایع شدیدتر از جامد هستش. اما نگاه کن اینجا برای شما نکته اول همینه گفتم، گفتم گاز بیشتر از مایع و مایع بیشتر از جامد. به خاطر همین هستش که وقتی شما یک پیتزا سفارش میدین به به و یک ساندویج سرد، بوی پیتزا سریعتر به مشام شما میرسه. چرا؟ چون غذای گرم دما بالا، جنب جوش مولکول‌های گازی بالا، برای همین به سرعت در هوا پخش میشه. اما دما علاوه بر میزان گرمی و سردی یک جسم میتونه معیاری از میانگین تندی و میانگین انرژی جنبشی باشه. هر چقدر دما بیشتر، میانگین تندی بیشتر و میانگین انرژی جنبشی شما هم بیشتر میشه و ذرات با سرعت بیشتری به اصطلاح جابجا میشن. اما بچه دما دو تا رایج داره. یکی دما بر حسب درجه سانتیگراده که واحدش سلسیوسه، یکی دما بر حسب کلوینه که شما اگر یادت باشه دما بر حسب کلوین رو با تی نشون میدادن میشد تتا به علاوه 273 درجه. یعنی هر چقدر که دما داشته به علاوه 273 میکنی دما بر حسب کلوین دست میاد، که نکته ارزش دمای یک درجه سانتیگراد و یک کلوین برابره. چرا؟ چون تغییرات این دوتا برابرن. آقا دلتا تتا، من همیشه مثال میزنم، میگم تتای دو تو 10، تتا یک تو 0، اینجا دلتا تتای تو میشه 10 درجه. حالا اینو به کلوین تبدیل کن. خب تتا دو میشه بله 273 میشه 283، تتا یک میشه بله 273 میشه خود 273. خب تغییراتش چقدر میشه؟ میشه 10 تا. به خاطر همین که من میگم دلتا تی با دلتا تتا برابره. اما این خیلی مهمه، به مجموع انرژی جنبشی ذرات سازنده یک ماده انرژی گرمایی گفته می شود. انرژی گرمایی گفته می شود، یعنی تعداد و اون مقدار تأثیر گذاره. اینجا برای تو نکته گفته هم، میگیم دمای یک ماده میانگین انرژی جنبشیه و به مقدار ماده بستگی نداره دما. اما انرژی گرمایی
بر مقدار ماده وابسته است. یک تصویر فوق العاده مهم از کتاب میگه با توجه به شکل زیر به پرسش ها پاسخ دهید. میانگین تندی مولکول آب در کدوم ظرف رو مقایسه کنید؟ آقا در هر دوتا ظرف با هم برابره. چرا؟ چون میانگین تندی بستگی به دما داره. توی این دو ظرف دما 85 درجه سانتیگراد هستش. اما انرژی گرمایی کدومه؟ آقا انرژی گرمایی ظرف B بیشتر از A. چرا؟ درسته که دماشون یکسانن، اما به اصطلاح اون حجم آبی که توی ظرف بیه از لحاظ تعداد ذره، تعداد ذره هاش بیشتر از آ هستش. پس برای مقایسه انرژی گرمایی ما به تعداد ذره هم باید نگاه کنیم. اما اینجا خیلی مهمه، خیلی از بچه ها نمیفهمن تفاوت دما و گرما رو، نمیدونن این دوتا چیه. ببین، دما از ویژگی ماده محسوب میشه و نشان دهنده میانگین انرژی جنبشیه، ولی گرما ویژگی ماده نبوده و توصیف تغییر دماه که تای اون میگه آقا یک جسمی که گرمتره، گرما از اون به سمت جسم سردتر انتقال پیدا میکنه. پس این تفاوت دما و گرما میشه که آقا گرما به اصطلاح واحدهایی داره، جول یک کالری، که هر یک کالری، این خیلی مهمه، توی مسائل به دردمون میخوره، هر یک کالری برابر با 4.18 جول هستش. اما برشیم سراغ ظرفیت گرمایی، ظرفیت گرمایی ویژه و مقایسه گرمایی یک واکنش. آقا ظرفیت گرمایی، بچه‌ها ظرفیت گرمایی با سی بزرگ نشون میدن، بیانگر اینه مقدار گرمایی که به یک جسم بدیم تا یک درجه تغییر دما داشته باشه. پس وقتی من دارم میگم به یک جسم بدیم، مقداریه. پس خاصیت ظرفیت گرمایی یک خاصیت مقداری هستش بچه، که با سی بزرگ نشون میدن که واحدش میشه جول بر درجه سانتیگراد یا جول بر حسب کلوین. اما گرمای ویژه چیه؟ گرمای ویژه مقدار گرمای لازم به یک گرم از یک جسم بدین تا یک درجه تغییر دما داشته باشه. این دیگه یک خاصیت شدتیه، به مقدار بستگی نداره. یعنی در حقیقت ما میایم چیکار میکنیم؟ در حقیقت شما وقتی میخوای بیای حساب بکنی، میای میگی که آقا من الان یه سوالی دارم، از گرمای ویژه اون خاصیت مقداری رو داری از بین میبری، از بین میبری. به خاطر همینه که گرمای ویژه سی کوچیک میشه ظرفیت گرمایی بزرگ به ام. برای همینه که ما از این فرمول ام که همون مقدار گرممون هستش، جرممون هستش، از این فرمول کیو مساوی با ام سی دلتا تتا رو به دست میاریم. اینها نکته. ظرفیت گرمایی آب بیشتر از روغن زیتون است، پس در جرم و دمای اولیه یکسان برای افزایش دمای 75 درجه آب گرمای بیشتری جذب میشه. به همین دلیل تخم مرغ در آب 75 درجه میپزد ولی در روغن زیتون نه. پس من الان فهمیدم هر چی که ظرفیت گرمایی ما بیشتر باشه، ارزم به خدمت شما، گرمایی بیشتری رو جذب میکنه. اما اینجا نکته همون چیزی که گفتم، بگیم ظرفیت گرمایی در دما و فشار اتاق افزون بر نوع ماده به مقدار هم بستگی داره. همون چیزی که گفتم، ظرفیت گرمایی بزرگ سی، ظرفیت گرمایی ما سی میشه جرم جسم ام در سی کوچیک. از طرفی میگیم الان گرمای یک واکنش کیو میشه ظرفیت گرمایی ضرب در تغییرات دمایی، دلتا تتا یا دلتا تی فرقی نداره. از طرفی به جای سی من میتونم ام سی رو بذارم و فرمول اصل کیو مساویه با ام سی دلتا تتا به دست میاد برای مقایسه کردن گرمای یک واکنش کیو بر حسب جول گرمای آزاد شده یا گرفته شده، ام مقدار گرم، سی ظرفیت گرمایی ویژه است و دلتا تتا تغییرات. و از این هم سوال حل میکنیم، نگران نباش، گفتم اول آموزش بعد سوال، از اینا حل میکنیم. اما بریم سراغ جاری شدن انرژی گرمایی. بچه میگه ما وقتی یک لیوان شیر مصرف میکنیم، شیر گرم، خب باعث میشه چی؟ خب باعث میشه درون دهن ما شروع میشه به داغ شدن. چرا؟ چون گرما از جسم داغتر به جسمی که سردتر هستش منتقل پیدا میکنه. اینجا برای شما میخوام یک بحثی رو به اصطلاح بیارم، این مبادله انرژی بین محیط و سامانه. شاید شاگرد بپرسه آقا محیط سامانه چیه؟ بچه سامانه به بخشی از جهانه که ما مورد مطالعه قرار میدیم. سامانه میتونه این
قلم باشه، میتونه این تخته باشه، میتونه این تلویزیون باشه، میتونه من عرفان بنواری باشم، هر چیزی میتونه باشه. محیط چیه؟ هر چیزی اطراف سامانه میشه محیط. اگر سامانه شما منم، این قلم، تخته، LED، دیوار، این تیوی، این ارزان به خدمت شما دوربین میشه محیط من. پس یادت باشه اگر انرژی از سامانه به محیطه، یعنی انرژی رو از دست دادن، انگار همون گرماده، ببین، از سامانه به محیطه، سطح انرژی سامانه کم میشه، میشه گرماده، کیوی شما کوچکتر از صفره. اما اگر از محیط به سامانه است، یعنی یه زمانی تو میخوای بدی میشه گرماده، یه زمانی میخوای بگیری میشه گرما گیر. میبینی کیو بزرگتر از صفر میشه. پس این بحث این هستش که شما میخوای ببینی انرژی از سامانه به محیط داره انتقال پیدا میکنه یا از محیط به سامانه داره انتقال میکنه، فرق میکنه. الان اینجا نوشتیم، میگیم با نوشیدن یک لیوان شیر 60 درجه دو اتفاق میفته. یک، همدما شدن، یعنی از گرما از جسم داغ‌تر به جسم سردتر منتقل پیدا میکنه، و گوارش شیر که میبینی با اینکه دما ثابته ولی گوارش انجام میشه. اما اینجا برای شما یه جدول فوق‌العاده مهم آوردم. ما دو دسته بچه‌ها واکنش داریم، نگران نباشید، جلوتر نمودارش هم داریم. یا واکنش‌ها گرماگیرن کیو مثبت، یا گرمادهن کیو منفی. که یادت باشه در واکنش‌های گرماده بچه‌ها کیو سمت فراورده‌ها هستش، اما در واکنش گرماده، اما در واکنش گرماگیر کیو سمت واکنش دهنده ها هستش. پس اینم بحث کیو. نکته بعدی، در واکنش های گرماده سطح انرژی فراورده پایین تر از واکنش دهنده است، پس در نتیجه فراورده پایدارتر از واکنش دهنده است. اما در واکنش گرماگیر چون سطح انرژی واکنش دهنده پایین تر از فراورده است، پس واکنش دهنده پایدارتر هست. جلوتر هم نمودارشو داریم. اما عوامل مؤثر بر گرمای مبادله شده، آب گرمای مبادله شده در یک واکنش شیمیایی چه عواملی تأثیر گذاره؟ بیا اینجا میگیم در حد کتاب درسی نوع واکنش دهنده ها، یک، نوع فراورده، دو، مقدار واکنش دهنده ها، سه، و حالت فیزیکی مواد واکنش دهنده ها، چهار، تاثیرگذاره. حالا بریم با هم دیگه دونه دونه بررسی کنیم. آقا نوع واکنش دهنده، با تغییر نوع واکنش دهنده، شاگرد عزیزم، گرمای یک واکنش تغییر میکنه. نگاه کن، حتی اگر فراورده مشترک باشه، الان من در واکنش اول نیتروژن به علاوه هیدروژن تبدیل شده به آمونیاک، انرژی که آزاد کردن گرماده دیگه، چون کیو سمت فراورده است، 92 کیلو جول بوده، کیوش منفیه دیگه، این کیو منفیه. ولی اگر من هیدرازینو بیام با H2 واکنش بدم، تبدیل میشه به آمونیاک، کیویی که آزاد کرده 183 کیلو جوله. درسته اینم گرماده هستش، اما میبینی مقدار گرمای آزاد شده شو متفاوته. آقا نوع فراورده ها، آقا نوع فراورده قطعا تغییر بکنه، گرمای یک واکنش هم تغییر میکنه. مقدار واکنش دهنده مصرف، من یه سوالی دارم. آقا من الان، شما اگر یک ماده منفجره داشته باشید، بر فرض مثال دینامیت، یه دینامیت آثار تخریب، گرما، واکنش و سرعت و تخریبیش بیشتره یا 10 تا؟ خب طبیعتاً 10 تا بیشتره دیگه. اینجا مقدار واکنش دهنده هم داستانش همینه. مقدار واکنش دهنده چیه؟ میگه آقا اگر مثلا 1 مول گاز متان بسوزه، مثلا 16 گرم متان 890 کیلو جول انرژی آزاد بکنه، 2 مولش که انگار میشه 32 گرم، میبینی تقریبا دو برابرش داره انرژی آزاد میکنه. پس مقدار واکنش دهنده من زیاد بشه، طبیعتا اون گرمای واکنش من هم تغییر میکنه. و اما قسمت آخر، حالت فیزیکی مواد در شرکت کننده.
واکنش هستش. نگاه کن، نوشتم با تغییر حالت فیزیکی واکنش دهنده ها یا حتی فراورده ها گرمای واکنش تغییر میکنه. الان این دو تا واکنش رو نگاه کن، دو تا هیدروژن بله به اکسیژن میدهد، آب پایینی هم همینه، واکنش دهنده هاشون یکسان هستن. اما چی متفاوته؟ حالت فیزیکی آب تو واکنش اول گازه، در واکنش دوم مایع هستش. میبینی این 484 کیلو ژوله، این هم مثبت 572 کیلو ژوله. درسته که هر دوتاشون کیوشون کوچکتر صفره چون گرما دهن، اما میبینی با تغییر یک حالت فیزیکی گرمای واکنش هم تغییر میکنه. آقا اینها به طور کلی تغییر آنتالپی یعنی دلتا اچ هم عرض با گرمایی است که در یک فشار به اصطلاح ثابت داره با محیط رد و بدل میشه، با یک به اصطلاح فشار ثابت داره رد و بدل میشه. خب نگاه کنید اینها دلتا اچ. بچه ها از ریاضی شما بهتر از من میدونید، وقتی بحث دلتا میشه یعنی حالت دوم منهای حالت اول، به تو میگن دلتا ایکس، ایکس دو منهای ایکس یک، به تو میگن دلتا تی، تی دو منهای تی یک، به تو میگن دلتا کوفت، کوفت دوم منهای کوفت اول. پس اینجا وقتی بحث آنتالپی شما هست به تو میگن دلتا اچ، یعنی اچ دو منهای اچ یک. اچ دو میشه اچ فراورده، اچ یک میشه اچ واکنش. فراموش نکن آنتالپی گرمای واکنش در فشار ثابت. آقا مگه ما در حجم ثابت هم داریم؟ بله در حجم ثابت داره، به دست آوردن انرژی درونی دلتا ای حساب میشه که من تو توربو جت به شما گفتم. نکته برای یک واکنش اغلب به جای تغییر آنتالپی کلمه آنتالپی به کار میره. اینجا هم باز به شما گفتم واکنش های گرماگی دلتا اچشون مثبته، پس کیو سمت چپ واکنش دهنده هستش. اما واکنش های گرماده اینها گرماگیر دلتا اچ مثبت، کیو سمت چپ واکنش هستش، سمت واکنش دهنده ها. اما واکنش گرماده دلتا اچ منفی، کیو سمت راست واکنش هست، یعنی سمت فراورده های ما هستش. اینجا یکی دیگه از عوامل مؤثر بر گرمای واکنش حالت فیزیکی مواد هستن. میبینی سطح انرژی گاز بیشتر از مایع و مایع بیشتر از جامد، از لحاظ انرژی جنبش گاز هم بیشتر مایع و مایع بیشتر از جامده. بچه ها میبینی گفتم جلوتر نمودار رو داریم، این نمودار گرماده، میبینی دلتا اچ کوچکتر از صفر، یعنی گرما از سامانه به محیط منتقل پیدا کرده. اما این میشه دلتا اچ بزرگتر صفر، یعنی گرما گرفته شده از محیط. نکته در واکنش اینا من بذارید بنویسم برای شما، این گرماده هست، در واکنش گرماده میبینی سطح انرژی فراورده پایین‌تر از واکنش دهنده است، پس از لحاظ پایداری فراورده ها پایدارتر از واکنش دهنده ها هستند. اما این واکنش نمودار سمت چپ گرماگیر هستش، میبینی سطح انرژی واکنش دهنده پایین تره، پس از لحاظ پایداری واکنش دهنده ها این دفعه نسبت به فراورده ها پایدارتر هستن. اما بریم سراغ آنتالپی پیوند و میانگین آن. گفتم به حداقل انرژی لازم یا به مقدار انرژی لازم برای شکستن یک مول پیوند گازی و به وجود آمدن دو تا اتم گازی، حالا دو تا برای مولکولای دو اتمی ما میگیم آنتالپی پیوند. ما یه آنتالپی پیوند داریم، یه میانگین آنتالپی پیوند داریم. بنواری بله، کی میانگین آنتالپی پیوند میگیم؟ بهت میگم، بریم با هم. آنتالپی پیوند اینجا گفتم، نگاه کن مثلا الان هیدروژن یک پیوند H یگانه H داره، من باید 436 کیلو جول انرژی بدم تا این پیوند رو بشکنم و دو تا اتم گازی جدا از هم بیارم. یادت باشه شکستن پیوند فرایندی گرماگیر محسوب میشه. دورش هم دوباره یه دونه گوسفند میکشم، اینها گرماگیر محسوب میشه. بنواریم بله، این میانگین آنتالپی پیوند چیه؟ آها، در مولکول هایی که پیوند بین دو اتمی مشترک بیشتر از دوتا دارن، یعنی چی؟ مثلا بچه ها متان رو نگاه کنین، چهار تا پیوند کربن هیدروژن داره. خب ما بهتره اینجا از میانگین آنتالپی پیوند استفاده بکنیم. چرا؟ ببینید چرا میگم میانگین. الان من یه سوالی دارم، من عرفان مهواری چهار تا سیب دارم،
گرفتمش. یکی میخواد بیاد دوز با برو اون ور. آقا برو اون ور. میخواد بیاد از من سیب بدزده. یه دونه سیب رو دزدید. فوشش میدم. من با قدرت بیشتری این سه تا سیبا رو نگه میدارم. یه آقای تصویردار از این زیر یه دونه سیب ما میزنه. چند تا میمونه؟ دو تا سیب. دیگه من الان دو تا سیب با تموم قدرت نگهداری میکنم. آقا یهو از اون بالا هم یه عقاب میاد یکی رو برمیداره. دیگه حاضرم سرم بره ولی این تک سیبه نره. توی میانگین آنتالپی پیوند داستان اینه. وقتی توی متان میزنی اولین پیوند رو میشکونی، مقدار انرژی بیشتری باید بذاری برای شکست پیوند بعدی. پیوند بعدی رو میشکنی، میانگین بیشتری باید انرژی بذاری. به خاطر همین لفظ میانگین میاد. نگاه کن، میگیم در مولکول هایی که اتم مرکزی به چند اتم کناری یکسان با پیوند اشتراکی متصل است، به کار بردن میانگین آنتالپی پیوند مناسب تر است. مثل متان هستش. اما جدول زیر آنتالپی برخی از پیوندها رو آورده. بچه ها توی کتاب شما مقایسه نشده آنتالپی پیوندها، اما من تو توربوجت توضیح دادم کامل. ولی شما بدونید از شکستن یک پیوند سگانه سخت‌تر از شکستن یک پیوند دوگانه، و پیوند دوگانه شکستنش سخت‌تر پیوند یگانه است. چرا؟ چون بعداً ایشالله سال 1402 میخوای کنکور بدی، میخوای مهندس دکتر بشی، بهت میگن پیوند یگانه سیگماه، پیوند دوگانه سیگما و پای هست، و پیوند سگانه سیگما پای و پای پرینه. تو سگانه رو میخوای بشکنی؟ یک پیوند، دو پیوند، سه تا پیوند باید بشکنی. اما برای شکستن پیوند یگانه فقط یه پیوند رو باید بشکنی. منطقیه. بنواری با سند به من بگو. با سند میگم، اثبات میکنم. نگاه کن، ان سگانه ان 945 ولی او دوگانه او رو نگاه کن 495. اچ یگانه مثلا بی آر یگانه بی آر رو نگاه کن دیگه، همه اینهایی که هستم مثلا HCl میبینی 431 هستش. حالا مقایسه هم داریم که چرا مثلا HCl کمتر از HF. یه دلایل خاص خودشو داره. یکی از دلایل شعاعه. هر چقدر شعاع کوچیک‌تر باشه، اینا نزدیکتر به هم، شکستن سخت‌تره. به خاطر همینه که مثلا HF بیشتر HCl. در کتاب نیست، من بهتون میگم چون تو کتابای تست هست، کنکور هست، آزمونه آزمایشی میاد ازش، احتمال داره. ما تو توربوجت 0 تا 100 رو میگیم. الان در حد امتحان نهایی. آه امتحانمون رو بدیم، بعد امتحان خفن بشینی برای کنکور بخونیم و یه نتیجه عالی هم کسب بکنیم. آقا آنتالپی سوختن، آنتالپی سوختن چیه؟ مقدار انرژی به ازای سوختن یک مول. آقا یک مول، ایو الناس، یک موله. نگاه کن، از قصد من برات اتانو آوردم. شاگرد میگه بنواری، میگه بله. میگه شما تو سال دهم به من گفتی. چی گفت؟ گفتی که واکنش میگه اخ و اخ و اخ ضریب کسری. میگم خب حالا من چیکار بکنم؟ خب این هفت دومه رو بیایم کل واکنش رو ضرب در دو بکنیم دیگه. عزیزم داره میگه به ازای یک موله. آب مقطر که بالا نریختی. تو الان وقتی بیا اینو ضرب در دو بکنی، ضریب اتان میشه دو. خب آنتالپی سوختن میره که زیر ذره بین، اصلا قضیهش منتفی میشه. از به خاطر همینه. اما برای مقایسه کردن آنتالپی سوختن، آقا آلکان بیشتر از آلیکن، بیشتر از الکل و بیشتر از آلکینه از لحاظ همکربنی. مثلا نگاه کن، من برات اینجا مقایسه کردم. الان پروپان بیشتر از پروپن، بیشتر از پروپانول و بیشتر از پروپین. دلیلش هم این هستش که آلکان، حالا همه پیوندها یگانه است، همه ظرفیت ها پر، مقدار گرمای بیشتری باید بزنیم. آلکین باز دوتا، آلکین که پیوند سگانه، الکل ها هم همینطور. اما ما برای به دست آوردن گرمای واکنش دو تا روش داریم. روش اول مستقیم، یه لیوان برداریم، یه گرماسنج لیوانی داریم، مواد رو بریزیم توی همدیگه و ببینیم به چه صورت میشه. حالا اگر بچه های خوبی باشید،
ما خواهش میکنیم این تصویر از آقای تصویر بردارمون که واقعا دمش گرم، زحمت میکشه از صبح تا شب، ما اینجا هستیم فقط یه تایم خواب و تو خونه سپری میکنیم بنده خدا، یه تیکه از بحث توربوجت که من برای تو گرماسنج لیوانی رو آوردم، تو رو بردم تو آزمایشگاه بیاره، که برای اولین بار این اتفاقم داره میفته در قسمت شیمی، یعنی در حد شیمی کنکور ما تا حالا همچین چیزی رو ندیدیم. اینم به عنوان هدیه من به تو که ببینی توی گرماسنج لیوانی چگونه گرمای واکنش رو حساب میکنن. آقا یه دوتا لیوانه، دوتا ماده رو به هم میریزن، یه همزن داره هم میزنن لق لق لق، هم که زدن این دوتا با هم واکنش میده، واکنش که میده دما رو به دست میارن. خب دیگه تموم شد، بریم آقا کجا بریم؟ اینها کیو مساوی میشه با ام سی دلتا تتا، ظرفیت گرمایی ویژه رو دارم، تغییرات دمایی رو دارم، مقدار گرم هم دادم یا محلول. جرم دوتا ماده رو باید بذاریم، ممکنه مثلا جرم اگه دوتا ماده یک و دو باشه اینجا ام باید بذاریم ام یک بله به ام دو، از اینجا کیو به دست میاد. اما خیلی از واکنش ها گرماشون رو نمیتونیم به روش مستقیم حساب کنیم. چرا؟ یک، ممکنه قسمتی از واکنش پیچیده باشن. دو، ممکنه این واکنش در شرایط دشوار اتفاق بیفته، شرایط به اصطلاح بهینه انجام این واکنش سخت باشه، از لحاظ دما، فشار، ارزم به خدمت شما مقدار، از نظر حضور یا عدم حضور کاتالیزگر. پس به خاطر همینه دو تا روش میاد. روش اول قانون حس به عشق آقای حس، روش دوم انتالپی پیوند. آقا قانون حس چی میگه؟ میگه وقتی شما تعریف قانون حس رو یهو ممکنه معلمت بهت بگه ها، بگه آقا بنویس، میگه اگر دو یک واکنش رو بتوانیم از جمع چند معادله به دست بیاریم، دلتای چمونم میتونیم از جمع جبری همون واکنش ها به دست بیاریم. پس این میشه قانون حس. قانون حس چی میگه؟ میگه اگر آ بدهد بی، بی بدهد سی، اینم یه دلتای چه یک داریم یه دلتای چه دو داریم. اگر به من بگن بنواری گرمای واکنش آ میدهد سی چقدره، میگم اگر من این دوتا را جمع کنم بی بی خدافز، آ میدهد سی ای، پس دلتای چه این واکنش دلتای چه سه میشه دلتای چه یک بله به دلتای چه دو. خب دلتای چه دو. آیا بنواری نکته ای هست؟ بله. اگر یک واکنشی رو شما معکوس کنی، یعنی الان آ میدهد بی بشه بی میدهد آ، دلتای چه تو هم قرینه میشه، منفی مثبت، مثبت منفی. اگر واکنشی رو ضرب در عدد بکنی، آقا من تقسیم تو آموزشم نمیگم، تقسیم یعنی ضرب در عدد کسری، دلتایش هم ضرب داره همون میشه. یه سوال ساده روتین از کتاب درسی حل بکنیم، بقیهش رو میذاریم برای کجا؟ ماشاءالله برای آخرش، که برای شما میخوام نمونه سوال حل بکنم. میگه هیدروژن پروکسید H2O2 ماده ایست که با نام تجاری آب اکسیژن به فروش میرسد، با استفاده از واکنش زیر انتالپی واکنش فلان رو حساب کنید. آقا روش بنواری تو توربوجت میگه برو دنبال تارگت. تارگت یعنی چی؟ یعنی هدف. یک ماده ای رو پیدا کن که تکلیفش معلوم باشه. الان من نمیرم اینجا با اکسیژن میرم، میرم با هیدروژن پروکسید میرم. آقا هیدروژن پروکسید سمت راست ضریبش یکه، این واکنش سمت چپ ضریبش دوه، پس اولین کاری که میکنم این واکنش باید معکوس بشه ضرب در یک دوم بشه. خب معکوس بشه ضرب در یک دوم بشه چه اتفاقی براش میفته؟ بذار من اینجا واکنشو مینویسم، معکوس بشه اون ور ضرب در یک دوم بشه، میشه آب به علاوه یک دوم او دو میدهد H2O2. خب شما الان دلتای چه این چقدر میشه؟ معکوس کردی منفی میشه مثبت. عرضم به خدمتت اینجا منفی 196 درسته؟
الان تقسیم بر دو بکنی میشه مثبت 98. چرا شد مثبت؟ چون معکوس کردی. میبینی؟ پس اینجا میشه مثبت 98 کیلوجول. علی یارت. آقا الان اینجا آب داره؟ نه. پس واکنش اول خودش رو مینویسم. واکنش اول میشه گاز هیدروژن به علاوه 1/2 O2 میدهد H2O. بدون تغییر باشه دلتا اچ هم بدون تغییر میشه منفی 286 کیلوجول. حالا در مرحله بعدی تخته رو داشته باش. تخته الان آب با آب پر میشه، این دوتا واکنش رو با هم جمع میکنی میشه گاز H2 به علاوه 1/2 به علاوه 1/2 میشه یه دونه اکسیژن میدهد H2O2. پس قانون حس همینو میگه. تخته رو داشته باش، اگر یک واکنشی را از مجموع دو واکنش بتوانیم به دست بیاریم، دلتایچ هم میتونیم از حاصل همون به دست بیاریم. حالا دلتایچش یه دونه 286 داره منها، یه دونه هم 98 داره. مقدار دلتایچ رو کم بکنیم جواب شما میشه منفی 188 کیلوجول. پس اینم میشه بحث قانون حسمون. این تمرین برای خودت. بریم سراغ ادویه که میخوایم گروه عاملی رو به اصطلاح ضبط بکنیم و کار رو جلو ببریم. آقا ادویه ها میگه تفاوت در ساختار ادویه به دلیل تفاوت در ساختار ترکیب آلیه. گروه عاملی که توی تعریف ها من برای تو تعریفش آورده بودم، آرایشی از اتم هاست که خواص فیزیکی شیمیایی منحصر به فرد به یک ترکیب میده. آقا ببین چقدر خوشگل برای جنبندی کردم گروه های عاملی و اونایی که این گروه کربونیل دارن یا میتونن کتون باشن یا میتونن آلدهید باشن. بنواری بابا کف کردم انقدر صدام کردی. این آلدهید ساختارش چیه؟ آلدهید یک زنجیره است، سی دوگانه او، اینجا اچ، چی؟ اچ، یه اچ میذاریم اینجا. اما برای کتون چیه؟ کتون آر سی دوگانه او آر پیرین. ایوهل ناس، ای کسانی که شیمی نخوندین و شیمی تدریس میکنین، کسانی که میگین اینجا آر آر پیرین میتونه هیدروژن باشه، آقا الان اینجا که آر پیرین اچ باشه که میشه کتون، میشه آلدهید، یه کتون نیست. پس اینجا آر پیرین تو قطعا باید زنجیره کربنی باشه، اما این آر سمت چپ میتونه هم هیدروژن باشه هم کتون باشه. اینا گیر و گورای ترکیب آلیه که تو توربوجت درس میدیم. میبینیم مثل بنزالدهید، بله آلدهید بنز خریده موجود در بادام، میبینی یک حلقه بنزنی بالاش یه سی دوگانه او اچه، این میشه آلدهیدی. یا هپتانون موجود در میخک، میبینی کتونه. چرا؟ گروه کربنیل داره سمت راست و چپش به کربنه. اما گروه عاملی هیدروکسیل او اچ، او گروه عاملی اتریه، میبینی الان گیشنیز او اچ. حالا کار نداریم که پیوند دوگانه هم داره، خاصیت آلکنی داره و سیر نشده است. رازیانه اتر داره، یه حلقه بنزنی داره. فقط میخوام گروه عاملی ها بگیم. نکته ترکیباتی که فرمول مولکولیشون یکسان اما ساختار متفاوت باشه ما بهشون میگیم ایزومر یا همپار نامیده میشود. به عنوان مثال دو تا ترکیب زیر رو نگاه کن، ایزومرن، این آلدهید اون الکل، ولی هر دو تاشون به اصطلاح فرمولشون C6H12O C6H12O. پس اینا ایزومر هم، ولی خاصیتشون متفاوته، این الکل، این آلدهیده. الی آخر نکته ترکیبات بالا با اینکه ایزومر یکدیگر محسوب میشن ولی فرمول مولکولیشون یکسانه، ولی از لحاظ خواص فیزیکی ساختار، خواص شیمیایی و محتوای انرژی با هم متفاوتن. بله این شکلهایی که برای شما آوردم، بادام بن به اصطلاح آلدهید داره، میخک هپتانون کتون داره، گیشنیز الکل داره، رازیانه اتر داره. میگیم آقا هر ساختار زی یک ترکیب عالی موجود در آن ادویه را نشان میدهد، گروه عاملی موجود را مشخص کنید. خب شاگرد عزیز من، آقا اینها نگاه کن، اینجا الان این گروه عاملیش آلدهیدیه. چرا آلدهیده؟ دلیلش اینه که کربن دوگانه و سمت راست اچ سمت چپ، این کربنه دیگه، این کربنه. و الان اینجا
گروه عاملی من کتونه. چرا؟ سی دوگانه او رو داره ولی راست و چپش به کربن وصل شده. کتون کاری ندارم که میتونیم بگیم آقا اینها، یه نکته بگم خدا، من میگم اینجوری توی توربو جت میگیم، اصلا اینا فرمولاشو باید بلد باشی، تعداد پیونداشو بلد باشی. اینها این چیه؟ آقا این چیه؟ این حلقه بنزینیه؟ 36.6 این چیه؟ حلقه آروماتیک داره. میبینی؟ اینا هم داره. اگه معلمت اینا هم بهت درس داده، اینا هم بلد باش. ممکنه بده ننویسی نمره کم بشه ها. اما اینم از بحث ترکیبات عالی، بریم سراغ سینتیک، قسمت پایانی فصل دوم. سینتیک و سرعت واکنش‌های شیمیایی هم با هم بحث کنیم و این پرونده این فصل هم به طور خفن ببندیم و بعد بریم سراغ فصل سوم و یک کار عالی بی نظیر جوندار انجام بدیم. و در آخر یک هدیه‌ای دارم برات، هدیه‌ای دارم که گفتم از مسائل این کتاب سوال حل میکنیم. انفجار. آقا این داره چیو میگه؟ داره میگه بعضی از واکنش ها سرعت بسیار زیادی دارن، مثل انفجار، یک واکنش شیمیایی بسیار سریع که مقدار کمی از ماده منفجره به حالت جامد یا مایع حجم زیادی از گازهای داغ رو تولید میکنه. پس سرعت واکنش زیاده. اما نگاه کن، افسودن محلول سدیم کلرید NaCl به محلول نقره نیترات، بچه آجی NO3 هستش، تبدیل میشه به رسوب سفید رنگ آجی CL به علاوه سدیم نیترات. اینی که من دورش خط میکشم آجی CL یک رسوب سفید رنگه که تو واکنش میبینی. میبینی اون بسیار سریعه، اما این تشکیل واکنش سریعه. آقا این کشتی کجاست؟ بله این کشتی داره زنگ میزنه، میگیم اشیای آهنی یا در حضور آب یا اکسیژن یا هوا به کندی زنگ میزنن. و این کتاب رو نگاه کن، بسیاری از کتابهای قدیمی در گذر زمان زرد شدن. این پدیده نشان میدهد که واکنش تجزیه سلولوز بسیار کند هستش. خب ببینید این اصلا چیو میخواد بگه؟ آها این داره پیریزی سینتیک یا سرعت شیمیایی داره بحث میکنه. این که آقا توی شیمی همه واکنش ها سرعت یکسانی ندارن. میبینی تو طبیعت هم همه واکنش ها سرعت یکسانی ندارن. انفجار بسیار سریع، تشکیل رسوب سریع، زنگ زدن کند و زرد شدن ورقه‌های کاغذی بسیار کنده. اما عوامل مؤثر بر سرعت واکنش، آقا یه نکته بهت بگم، اصلا شیمی ارتباطی به فیزیک نداره. توی فیزیک شما سرعت رو میشه اون جابجایی طی شده بر واحد زمان که میشد حالا واحدش متر بر ثانیه، حالا کیلومتر بر ساعت هم میشه، واحدهای مختلفی داره. اما در شیمی سرعت میشه تغییرات غلظت یا مول یک ماده، حالا چه واکنش دهنده چه فراورده، در واحد زمان. توی فیزیک سرعت رو معمولا با وی نشون میدن، وی، ولی در شیمی به اصطلاح سرعت رو با آر نشون میدن، مخفف کلمه ریت، نرخ، آهنگ، سرعت. پس فرق میکنه تعاریف سرعت در علم فیزیک با علم دوست داشتنی خفن شیمی. خب ببین عوامل مؤثر بر سرعت واکنش: یک، دما، دو، غلظت، سه، نوع مواد واکنش دهنده، چهار، کاتالیزگر، پنج، سطح تماس. من همینجا نکته رو میگم، با من باش، تصویر رو من، حواسا به من، نبینم خسته شدی ها. دما، آقا دما زیاد بشه برخورد بیشتر میشه، برخورد که بیشتر میشه چه اتفاقی میفته؟ سرعت واکنش میره بالا. درود بر تو. پس آقا دما زیاد بشه، آره واکنش میره بالا. غلظت، هر چقدر غلظت زیاد بشه
خب طبیعتاً برخوردها زیاد میشه، برخورد مؤثر زیادتر میشه، پس در نتیجه سرعت واکنش هم میره بالا. نوع مواد واکنش دهنده، بله مثلا لیتیوم اگر بزنی شاید یه جرقه بزنه، ولی پتاسیم میذاری یه هم آتیش انگار میاد، جرقه بزرگتره. پس نوع واکنش دهنده رو سرعت تأثیر گذاره. کاتالیزگر موادی هستن که سرعت واکنش شیمیایی رو زیاد میکنن، اما در آخر دست نخورده باقی میمانن. و سطح تماس، آقا هر چقدر که سطح تماس بیشتر برخورد بیشتر، در نتیجه برخورد مؤثر بیشتر و سرعت یک واکنش هم بیشتر میشه. بریم با هم بررسیش کنیم اینها. میگیم در یک واکنش شیمیایی با افزایش دما غلظت افزایش پیدا میکنه، سطح تماس بیشتر میشه و سرعت شما افزایش پیدا میکنه. به مثال های زیر دقت کنین، داریم برای اونا میزنیم. آقا اثر کاتالیزگر واکنش سوختن قند آغوش به خاک باغچه سریعتر اتفاق میفته. چرا؟ چون در خاک یه سری موادی هستن، یه سری آنزیما هستن که نقش کاتالیزگر دارن. آقا اثر مواد واکنش دهنده نوشتم، سرعت واکنش پتاسیم با آب سرد بیشتر از واکنش پذیری مثلا سدیمه که در فصل یک بهتون گفتم. آقا سطح تماس، پاشیدن گرده آهن روی شعله سبب سوختن آن میشه، در حالی که گرفتن شعله روی گرد آهن فقط آن را داغ و سرخ میکنه. این پاشیدنه اثر سطح تماس میشه. دما، آقا اثر دما، ما دما را اگر ببریم بالا سرعت واکنش شیمیایی زیاد میشه. اثر غلظت، براتون مثال آوردم، غلظت بالا به اصطلاح سرعت واکنش شیمیایی هم بالا هستش. اثر غلظت میبینی به خاطر که بیماریانی که افرادی که مشکلات تنفسی دارن، خب بهشون کپسول اکسیژن وصل میشه. چرا؟ دلیلش اینه که غلظت اکسیژن بالایه و راحت تر میتونن نفس بکشن. اثر کاتالیزگر، آقا محلول هیدروژن پروکسی در دمای اتاق به کندی تجزیه میشه به آب و گاز اکسیژن. خب به خاطر همین ما میایم بهش پتاسیم یودید میزنیم. آقای بنواری پتاسیم یودید چیه؟ پتاسیم یودید کاآیه، یه محلول بنفشنگه بچه ها. دلیل کاتالیزگر این واکنش آی منفیه، نه پتاسیم. ولی خب آی منفی که تنهایی وجود نداره، باید با یک نمک بزنیم. پس واکنش و سرعتش رو زیاد میکنه. میگیم نکته افزودنی ها موادی هستن که سبب افزایش زمان ماندگاری و کیفیت مواد غذایی میشوند، اما نگه دارنده ها برخلاف این کاتالیزگرها اضافه میکنن. نگاه کن، کاتالیزگر سرعت واکنش شیمیایی رو میبره بالا، نگهدارنده ها سرعت واکنش شیمیایی رو میاره پایین. آقا مثل بنزوئیک اسید. بنزوئیک اسید چیه؟ جزء مواد نگهدارنده است. آقا ساختارش اینه، یه حلقه بنزنی هستش که بالاش یه دونه COO کوه داره. کوه چیه؟ کربوکسیلیک اسیده که در فصل 3 سال 11 بهش اشاره میکنیم که به طور طبیعی در تمشک و توت فرنگی وجود دارد. اما بچه سرعت مصرف یا تولید یک ماده در واکنش در گستره زمانی اندازه گیری میکنیم، یعنی در یک گستره زمانی معین ما اندازه گیری میکنیم. سرعت مصرف یا تولید، من به شما گفتم، میشه تغییرات مول یک ماده به تغییرات زمانی. فرقی نداره برای واکنش دهنده یا فراورده. بنواری من از شما یه سوال دارم. بله. چرا اینجا منفی گذاشتی؟ میگم این منفیه یعنی مصرف شدن، و یعنی تو ذهنت میدونی. بعدا ما میگیم آقا ما سرعت منفی نداریم، ولی این منفیه یعنی آقا واکنش دهنده مقدارش داره کم میشه. وقتی برای واکنش دهنده میگیم واکنش آ میدهد بی، در لحظه N1 مثلا آ 10 B 0، در لحظه N2 آ 5 مثلا B 3. خب الان دلتا N شما، تغییرات شما میشه 5 منهای 10 میشه منهای 5. پس این منها به خاطر همینه که آقا بزنیم انگار سرعتمون رو مثبت به دست بیاریم. پس اینم بحث میشه سرعت واکنش، نه سرعت مصرف یا تولید. ببین سرعت مصرف یا تولید، دارم بحث سرعت رو انجام میدم. آقا مگه با سرعت واکنش فرق میکنه؟ بله. اینها نگاه کنین، نکته رو برات آوردم. میگم سرعت در شیمی همواره مثبت هستش. بله همواره مثبت
هست با توجه به اینکه مقدار واکنش دهنده ها با گذر زمان کم می شود و دلتا آن منفی می شود، یک علامت منفی می زنیم که منفی در منفی بشه مثبت و سرعت یک کمیتی مثبت باشه. اما در یک واکنش موازنه شده نسبت سرعت متوسط دو ماده به یکدیگر با نسبت ضریب آنها برابره. یعنی مثلا اگر آ بدهد دوتا بی، در حقیقت سرعت تولید بی دو برابر آه. چرا؟ چون بی به آ میشه دو به یک. میدونی چی بهت میگم؟ یعنی این ضرایبشون هستش. یا مثلا اگر سه تا آ بده چهار تا بی، آره آ میشه سه چهارم آره بی. پس به خاطر همین این نکته خیلی مهمه. اما اینجا میخوام بحث سرعت واکنش رو بهت بگم. آقا سرعت یک واکنش میشه سرعت یک ماده تقسیم بر ضریب استکیومتریش. نگاه کنین، میگیم حاصل تقسیم سرعت متوسط تولید یا مصرف یک ماده به ضریب استکیومتری آن ماده سرعت واکنش نام داره. نگاه کن، مثلا در این واکنش آر ان دو پنج اومدی تقسیم بر دو کردیم، دو از کجا اومده؟ دو اینها، این دو از ضریبش اومده. یا آر ان او دو رو نگاه کن، آر ان او دو این چهار از کجا اومده؟ این چهار از ضریبش اومده. آر او دو یک. فقط شاگرد عزیزم حواست هست که آر مصرف یا تولید یک ماده میشه دلتا ان به روی دلتا تی. پس من اگر اینجا آر واکنش رو دو تا دلتا تی، چهار تا دلتا تی، دلتا تی گذاشتم، نیای بگی بنواری این دو تا دلتا تی از کجا اومده، چهار تا دلتا تی از کجا اومده. بر فرض مثال برات یکیشو باز میکنم بفهمی. مثلا من بخوام آ رو بر حسب ان2 و 5 بنویسم میشه دلتا ان ان2 و 5. گفتم سرعت مصرفش دیگه به روی دلتا تی به روی ضریبش، ضریبش چند؟ دو. خب دور در نور نزدیک در نزدیک اینا تو هم ضرب میشن دیگه، پس میشه دلتا ان ان2 و 5 به روی دو تا دلتا تی. نکته سرعت متوسط ماده که ضریب استکیومتری آن یک است با سرعت واکنش برابره. این نکته تو حل تست خیلی خوبه. من میام آره اینا به دست بیارم، میگم این پس مصادف میشه با سرعت واکنش و ضریب استکیومتریش یک و سرعت واکنش با سرعت مصرف یا تولید اون ماده برابر میشه. میگیم اگر در واکنش NO4 میدهد NO2، نکته ترکیبی یادت بود NO2 چه رنگی بود؟ درود بر اونایی که گفتن قهوه‌ای بود. بله NO4 دینیتروژن تتراکسید، یک گاز بیرنگ بود. در مدت 10 ثانیه تعداد مولکول های N2O4 از 2 ممیز 1، پس N1 من 2 ممیز 1 به N2 من رسیده، چقدر؟ 1 ممیز 2. میگیم سرعت واکنش چند مول بر ثانیه است؟ یه سوال روتین. میگیم آره واکنش میشه دلتا N به روی دلتا T. اوکی سرعت مصرف دارم N2O4 رو میگم. خب اینم چون ضریبش یکه پس مساوی میشه با آر واکنش دیگه، میشه دلتا N میشه N2 منهای N1. دلتا T هم گفته در مدت زمان 10 ثانیه، پس مقدار میشه 10 ثانیه. از طرفی مقدار N2 من میشه 1 ممیز 2 منهای 2 ممیز 1. اوکی میشه 1 ممیز 2 منهای 2 ممیز 1 به روی 10 ثانیه. جواب شما 1 ممیز 2 رو منهای 2 ممیز 1 بکنیم میشه منفی 9 دهم. خب این منفی منظورم مصرف شده به روی 10 ثانیه. حالا شما این مقدار به دست، یعنی انگار سرعت واکنش شما می شود 9 صدم مول بر ثانیه. حالا من این سوال دارم، آره واکنش هم همینه، ولی اگر به من بگن آره ان او دو چنده، چون ضریب این دو برابر اینه 9 صدم رو ضرب در دو میکنیم. یعنی من اینجا برای شما بنویسم مثلا اگر به تو گفت آره ان او دو چنده، چون آره ان او دو دو برابر آره ان دو او چهاره، اوکی پس میشه 2 ضرب در 9 صدم، در نتیجه میشه 18 صدم مول بر ثانیه. به خاطر همینه که میگیم سرعت با ضرایب یک رابطه‌ای داره. اما اینم پرقدرت و با انرژی تونستیم فصل دوم برای شما به اتمام برسونیم. هر آنچه که نیاز داریم و من فکر میکنم که سوال میاد برای شما تو مفاهیم آوردیم، فقط چند تا مثال بیشتر از قانون حس، از آنتالپی پیوند که میشه آنتالپی پیوند میشه مجموع آنتالپی واکنش دهنده ها منهای فراورده ها به دست میاریم و عرضم به خدمت شما که به همین صورت هستش. یک استراحتی داشته باشیم، پرقدرت و با انرژی بریم سراغ فصل سوممون.